اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یارانی واقعی امام زمان علیه السلام کی است؟ منتظرانی واقعی کی است؟ شما در مختلف مجالس ها، در مختلف جشن ها و در مختلف ویدیوز و غیره شما حتما این نکته را توخ کرده باشین یا دیده باشین یا شنیده باشین که منتظران واقعی را علما بیان کرده که این طرح اون طرح اون طرح. لیکن ما میخواهیم دو صفتی را که بسیار زیاد اهمیت داره او را میخواهیم بیان کنیم و مورد توجه دلاو کنه که از نگاه اخلاقی مو چی باید صفت داشته باشی تا ما یاران واقعی امام زمان علیه السلام شمار کسته شونی. یکی دمنی روایت هم ده یکی صفات منتظرین و یکی از یاران واقعی امام زمان یکی تواضع و غرور نیست، فخر فروشی نمونه. کدی مردم کی میلاو موشه، کدی انسان ها کی میلاو موشه، تواضع در از زنی من. یک دومی که صفتی بسیار مهم او یکی مؤمن و مؤمنین را و مردم را آزار نمیده، یعنی آزار والا انسان نیست که انسانهای دیگر بندگان خدا را مؤمنین را آزار بده. لذا یکی شد تواضع، دوم شی شد که مؤمنین و مردم را آزار نمیده، سومی که دنبال تکاثر، دنبال جمعوری ثروت، دنبال جمعوری پیسه نیست زنی من که همیشه برو دنبال پیسه. البته انسان اسلامی نمیگه که تو دنبال پیسه نرو یا پیسه کمایی نکن، نه از هر راه ای دیگه هم غم آخریشی، تارگت آخریشی، هدف آخریشی فقط پیسه باشه. ای که است مگزی صفات مؤمنین و صفات یاران واقعی امام زمان علیه السلام نیست. شما تو کن دمزی مسئله مردم آزاری را انسان توخ کنه که اگر واقعا رو واضح کنه امی مطلب را و توضیح بده تفصیل شی مو کمبریش مو بیان کنم یا اکسپلین کنیم. واقعا انسان مردم آزاری معنیش نیست که اگه انسان خالی چپ کنه یا انسان طرف شی بد توخ کنه، نه از یعنی من مردم آزاری یعنی که انسان های دیگه فرار تو نکن، انسان های دیگر تو دوکه ندی، حق مردم را تو نخور. والله بالله اگر حق مردم را تو خوردی تباه و برباد میشی. یعنی زندگی انسان ها اگر دمنیش حق دیگرا که خورده باشه موجود باشه و این شخص دزی مرض گرفتار باشه دیگه زندگی زی نابوده، آخرت که نابوده. دمزی دنیا انسان که حق دیگرار بخوره نابود میشه. خب انسان حق دیگرار ستور مخوره، فراد، پراپرتی مافیا، تینکر مافیا، والا مسئله که است رشوت و همیتر مثال طور پر گلی که است کلان گلی تو دان دروازه خو زینا را پیش میری که سړک را عمومی مردم که را باره بریز نگیر کاوت ایجاد مونی پیش های خانی خو دیوال چی کست پیش بیرو، اینا تمام حق مردم است، مردم آزاری است. مثلا دمنی 15 شعبان که بچا پټاخی میزنه اینا تمام مردم آزاری است. اینا از یاران واقعی امام زمان علیه السلام نیست از زنی من برادرانی من. لذا مو توجه کنی شما تو که دمنی زی سه چیز واقعا انسان را توجه دلاو میده که تواضع انسان داشته باشه. د مقابل مردم را باید آزار نکنه، تو منی که مسئله مردم است، حق مردم را نخور. مسئله که است مینگرنی مسئله مردم است، یعنی نگفته که تو فقط نیمه شب بخوان، زیاتر که مانور داده، زیاتر که طرفش توجه دلاو داده، ترجیح کی است بینان یک ترجیح پیش کرده، او مسئله مردم است زنی من. لذا امی که پیسه دنبال ثروت نموره، دنبال پیسه نموره. قومی است که انسان دنبال پیسه اگر بره خو رشوت موره، مخره موره، غلط کارا موره مونه، فقط دنبال ازی که جمع کنه. این مربوط میشه به اجتماع، این مربوط میشه به انسان ها، به بندگان خدا. لذا پروردگار علم دمنی روایات اگر تو کنی و خودی خداوند متعال منی قرآن که گفته مسئله مردم را بسیار زیاد تاکید کرده، مسئله مردم را بسیار زیاد طرفش توجه داده. یک کس را انسان مسخره نکنه، یک کس انسان بیابرو نکنه، یک کس انسان تهمت بریشی نزنه، اینا تمام امو حق مردم است دیگه. مردم را آزار ندی. بعض اوقات انسان میگن در زندگی خو یک نفر بری دیگه نفر توهین چی مونه، تهمت میزنه بریشی، بهتان میزنه، زندگی ازو بیچاره را نابود مونه. لذا این تمام مردم آزاری است. بس مو بیشنی که ما عالم استم یا ما یار مذهبی آدم استم یا ما انسان خوب استم، نه زنی من
یا زیارانی واقعی امام زمان علیه السلام حساب نموشنه انسان. پروردگار عالم مور توفیق بده که واقعا مو زیارانی واقعی امام زمان علیه السلام باشی و دیگه صفاتی که انشاءالله است بیان منم د مسئله مهدویت مو او صفات را مابین خوب پیدا کنی تا وقتی امام ظهور کنه مو هم اگر زنده مندی خواوا اگر نبودی پروردگار عالم مور دوباره زنده کنه و ظهور امام زمان علیه السلام را مو درک کنی. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.